با سلام و درود به همه بینندگان و شنوندگان تلویزیون میهن تیوی، شادی سابوجی هستم. تهیه، تولید و اجرای برنامه با من هستش. امشب دوشنبه از 4 اردیبهشت ماه 1396 خورشیدی و 24 آوریل 2017 69مین برنامه زورق ادبیات رو به سماع نظر شما میرسونیم. به زورق ما خوش آمدید. هدف ما از این برنامه انعکاس صدای اهالی قلم هست. معرفی کتاب امشب برنامه ما به کتابی با عنوان تلویزیون ژاک لاکان اختصاص داره که توسط انجمن روانپژوهان فارسی زبان پاریس ترجمه شده. گفتگوی امشبمون را به معرفی این کتاب و همچنین گفتگو راجع به تحلیل ناخودآگاه انسان و سیری کوتاه در اندیشه ژاک لاکان اختصاص خواهیم داد. کتابی هست تخصصی مربوط به در واقع حوزه روانکاوی و مخاطبان اصلی و اولیه این کتاب دانشجویان، پژوهشگران و اساتید حوزه روانکاوی هستند. ژاک لاکان یکی از تاثیرگذارترین افراد در واقع یا یکی از مؤثر ترین افراد بوده بر روانکاوی در فرانسه که در واقع روانکاوی برجسته‌ای هست که با خاطر ایده بازگشت به فروید و رساله‌ای که در باب ناخودآگاه نگارش کرده معروفه. اون ناخودآگاه را به صورت زبان ساختاربندی کرده. خلاصه ای راجع به این کتاب دوست داشتم در همین ابتدای برنامه و مقدمه این گفتگو برای شما بینندگان عرض کنم. این کتاب در واقع محتوای اون به تنها سخنرانی یا در واقع مصاحبه تلویزیون ژاک لاکان اختصاص داره که در سال 1973 انجام شده. دوست داشتم که لحظات کوتاهی از این مصاحبه را به شما بینندگان عزیز نشون بدم. دقایقی از این مصاحبه را با هم خواهیم دید. D'être à proprement parler, hein, d'être, qu'est-ce qu'il soit nommé. Je ne dis pas qu'il ne s'impose pas du réel, mais chez les autres. خب باز میگردیم و راجع به این کتاب میخوایم بیشتر صحبت بکنیم. متن این مصاحبه لاکان از فایل تصویری ابتدا روی کاغذ پیاده شده به زبان فرانسه و بعد هم توسط یک تیم تخصصی مترجمان روش بحث شده، گفتگو شده که این تیم تخصصی مترجمان در واقع در قالب روانپژوهان فارسی زبان پاریس هستند. سعی میکنیم که بیشتر راجع به این گروه در ادامه با مهمان برنامه صحبت بکنیم. کار روی این کتاب در واقع 2 سالی در واقع طول کشیده و این کتاب در حجم 135 صفحه در سال 1392 به صورت 2 زبانه فارسی فرانسه توسط نشر رخداد نو در تهران منتشر شده. از صفحه 35 کتاب من چند خطی رو انتخاب کردم تا در برنامه بخونم. ناخودآگاه، چه واژه عجیبی. بله موافقم. بالاخره فروید بهتر از این پیدا نکرد و حالا کاریست که شده احتیاجی به تجدید نظر نیست. عیب این واژه این است که منفی است، چون امکان میدهد هرچه را که در دنیا هست و نیست در آن بگنجانیم، کاری که بسیاری میکنند. گویی که من موافق نیستم. امشب در واقع همراه با شما بینندگان عزیز با زورق اون به فرانسه خواهیم رفت، به شهر پاریس سفر خواهیم کرد و با مهمان برنامه به گفتگو خواهیم نشست. راجع به این کتاب و در واقع تجربه ترجمه این کتاب تجربه گروهی هم هست، بیشتر صحبت خواهیم کرد. زورق نشینه این هفته ما آقای حسن مکارمی هستن. مهمان برنامه ما آقای مکارمی نویسنده و مترجم و روانکاو هستن. از قسمت‌های پیش با ایشون آشنا هستید. آقای مکارمی درود و سلام بر شما و به برنامه زورق ادبیات خوش آمدید. من هم سلام میکنم بر شما تمام بینندگان، شنوندگان و یاران و دوستان عزیز فارسی زبان. آقای مکارمی
قبل از اینکه راجع به محتوای کتاب با شما به گفتگو بنشینیم، اگر لطف کنید راجع به انجمن روانپژوهان فارسی زبان پاریس برای ما صحبت کنید. این انجمن در چه سالی افتتاح شده؟ دلایل تشکیل انجمن و اهداف انجمن چی بوده؟ دوستان، چندین نفر از دوستانی که روانکاو و روانپزشک بودن دور هم جمع شدیم با این پرسش که ما در راه روانکاوی چه خدمتی میتونیم بکنیم به داخل ایران. بیشتر هدف ما امکان خدمتی بود به دوستان و علاقمندان روانکاوی در داخل ایران، به ویژه روانکاوانی که بیشتر به مکتب زورق علاقمند هستیم. هم جمع شدیم و بالاخره فکر کردیم که ما چون از یک طرف گروه از ما قبلا زمینه‌های نوشتن کتاب زبان فارسی رو داشتیم، عده‌ای امکان نوشتن کتاب زبان فرانسه رو داشتن و به در کار لکان بودیم، عده‌ای از دوستان شاگرد مستقیم لکان بودن و یا غیر مستقیم تصمیم گرفتیم که این مشکل و معضل ترجمه رو به دوش بگیریم و برای اولین بار کتابی به زبان فارسی از لکان ترجمه بکنیم، 2 زبان، و حتما هم در ایران چاپ کنیم برای اینکه سیبل ما، هدف ما خدمت به پیشبرد روانکاوی در ایران. تجربه ما به نظر من تجربه موفقی بود و به طور کلی جز 1-2 مورد که سخنرانی دادیم گروهی در پاریس، بقیه ما در راه همین مسئله برنامه گذاشت. این کتاب تلویزیون در واقع اولین کار ما هست. بعد اگر علاقمند بودید کارهای دومی سومی هم در جریان هست که براتون خواهم. آقای مکارمی، چرا این کتاب را شما به صورت 2 زبانه ارائه دادید؟ آیا هدف خاصی را دنبال می‌کردید که این کتاب به صورت 2 زبانه ارائه بشه؟ بله، مسئله اساسی مشاهده‌ای که ما کردیم از اولین مقالاتی که از فوج چاپ شد در ایران، مثلا 1936 اولینش هست، تا حتی امروز کمتر شده که متخصصین که واقعا حرفه‌شون روانکاوی باشه، نه روانشناس و رواندرمان، روانکاو باشن، روانکاوی جان و پوستشون امتحان حرفه‌شون. کمتر فروید یا لکان یا بقیه روانکاوان از طریق افراد متخصص ترجمه شدن. ما هدفمون این هست که بگیم ما دی هستیم که در این مورد تخصص داریم، کار کردیم، 2 تا فرهنگ هم میشناسیم، به همین دلیل شروع کردیم به ترجمه 2 زبانی ارائهش تا به بقیه هم بگیم شما هم لطفا همین کارو بکنید، نشون بدید که هرچه ترجمه می‌کنید دقیق، روشن در زبان فارسی، مطابق زبان فرانسه است و خودتون متوجه این مفهوم شدید، یعنی در واقع فهمیدید. مثل من این مثال رو میزنید، مثل فرض کنید دستورالعملی که یک نفر برای دندانپزشک از زبان به زبان ترجمه نمیتونه بنشینه دستورالعملی رو ترجمه کنه دندانپزشک نباشه. و چرا در روانکاوی ما به خودمون اجازه میدیم که افراد غیر متخصص کتاب‌های روانکاوی رو ترجمه بکنن و بعدم هر چه دلشون میخواد. انکدوتی هستی که از دوستان با اصرار کتابش برای من فرستاد از ایران و اصرار داشت که این کتاب نگاه کنم، در مقدمش نوشته بود که من اون قسمت‌های دوشنبه ترجمه نکردم. که این درست نیست، خلاف سنت و اخلاق ترجمه. به این دلیل بود که ما می‌خوایم یک بنیانی بگذاریم و این بنیان رو فکر کنیم سری از دوستان ما در آلمان هم قبول کردن. کتابی هست به ناخودآگاه که مقالاتی ناخودآگاه فروید هم دوستان از آلمانی ترجمه کردن به فارسی، با اینها هم 2 زبان. بسیار خوب. می‌خواستم در واقع بدونم که چه ضرورتی داشته که یک جمع متخصص 8 نفره از روانکاوان و یا روانپزشکان اقدام به ترجمه یک سخنرانی 1.5 ساعت از یک دانشمند فرانسوی بکنن. مصاحبه است. این مصاحبه علتش این است، علت اساسیش این است که یک
این یک مصاحبه فشرده است، یعنی در 1 ساعت و نیم جکلکان مصاحبه میکنه با داماد خودش میده و در این مصاحبه واقع تمام نظریات خودش رو میده، یک گشت گذاری میکنه در تمام نظریات. پس یک کتابی بسیار فشرده. دوم این که اصلا زبان جکلکان زبان پیچیده است، زبان فرانسه‌اش یک زبان پیچیده است و کلمات زیاد بازی میکنه و مثال و ضرب المثل یا نکته ها به فرانسه در سطح زبان بسیار عالی پیچیده به کار میبره. مسئله سوم این که خود مکتب جکلکان از یک پیچیدگی برخوردار هست، علاوه بر این خود روانکاوی از به فرهنگ روانکاوی لازم رو داره، جکلکان یک کمی هم باز پیچیده داره. به دلیل این سه نوع پیچیدگی ما فکر کردیم و فکر می‌کنیم همینطور بسیار مناسب تره که ما هر جمله که میخونیم دقیق 7-8 تامون روی این جمله تأکید کنیم و بفهمیم این رو، یعنی هم بفهمیم هم خوب ترجمهش کنیم. این دو تا مسئله از هم جدا می‌کردیم همیشه موقع ترجمه، همیشه کار کنیم و می‌خونیم بعد من چه فهمیدم شما چه فهمیدید با هم صحبت می‌کنیم و بعد از صحبت اگر موضوع رو دقیق فهمیدیم اون وقت برمیگردیم ببینیم چه جملات و چه کلماتی در زبان فارسی میتونیم بذاریم که این فهم خودمون رو منتقل کنیم. در صورت که ما می‌بینیم یک نفر باشه خب بس کنترل کنیم. من شروع می‌کنم به ترجمه یک کتاب، فکر می‌کنم که من می‌خوام جمله رو به این شکل گفته، منظورش این بود، خب همون ترجمه می‌کنم و هیچ کس هم نیست که منو کنترل کنه آره من خوب فهمیدم یا نه. این دلیلش. یعنی پیشنهاد می‌کنیم به توصیه ما این هست که کار ترجمه لکان و روانکاوی بسیار کار پیچیده، یک متخصص باشید، 2 کار گروهی بکنید، 3 در زبان فرانسه و در زبان فارسی به هم آشنا باشید برای جمله‌یابی و لغت‌یابی دقیق. بسیار خوب. آقای مکارمی، دوست داشتم که راجع به یکی از واژگان صحبت کنم، راجع به واژه ژویسانس که شما در کتاب اونو دقیقاً با مدل فرانسه بحث هم کردی در پانویس کتاب و در فارسی همون ژویسانس را براش قرار دادی. ممنون میشم که راجع به در واقع ترجمه این کلمه تخصصی در حوزه روانکاوی برای ما بیشتر توضیح بفرمایید. ولی من فکر میکنم که حالا میخواید این رو پاسخ میدم، ولی ما هنوز فضای کتاب و کل کتاب و در چه موقعی این کتاب تهیه شده، چگونه تهیه شده، اینها بحث نکردیم. حالا بخواید روی قسمت فقط یک کلمه ببینید. در اندیشه لکان موقعی که داره راجع به روانکاوی صحبت میکنه از یک شکلگیری ناخودآگاه صحبت میکنه و یک کارکرد برای شکلگیری و کارکرد ناخودآگاه از یک سری عامل صحبت میکنه. درست مثل اینکه مثلا ما وقتی که در مورد کارکرد مغز صحبت میکنیم عواملش میگیم یه قسمت مربوط به حافظه است، قسمت مربوط به تصمیم‌گیری، قسمت مربوط به داده پردازش و غیره و غیره. لکان هم میاد همین مدل رو به کار میبره و در این مدلش عواملی رو داره. یکی از این عوامل همین ژویسانس است. ژویسانس یعنی در واقع به شکلی اظهار رضایت، نه تنها یک اظهار رضایت عادی بلکه این شکل اظهار رضایت یعنی وقتی است که پاسخی رو از کودک شروع می‌کنیم جلو در شکل ناخودآگاه، پاسخی رو کودک دریافت میکنه. یعنی وقتی که نیاز تولید میشه، نیاز بر اساس یک کمبود تولید میشه، بعد نیاز میره به سمت خواهش میره به سمت طلب میگه. حالا گفتن ممکنه یک ونگ یک کودک بشه. وقتی میگه منتظره، انتظار شیر یا غذا یا آب بهش داده میشه. وقتی شیر، آب یا غذای هر دو بهش داده شد یک احساس رضایتی میکنه. این احساس رضایت رو بهش میذاره ژویسانس و چون قبلا این اظهار رضایت رو معمولا قبل از ما خود واژه ژویسانس استفاده کرده بودن، ما فکر کردیم یا میشه کامیابی اسمش رو گذاشت یا خود ژویسانس. کامیابی خوبه ولی مشکلی که داره اینه که در ادبیات فارسی بیشتر در رابطه های جنسی به کار برده شده.
جویسانس هم بزرگتر شدن، یعنی وقتی انسان بالغی هست میشه به کار برد برای کامیابی، ولی عملا در شکل ناخودآگاه که در همون 6-7 سال اول هست طبیعتاً نمیتونه جویسانس نمیتونه کامیابی به اون شکل باشه. اینه که جویسانس دو رو داره، هم لذت بخشه هم کمی دردآوره. دردآوره برای اینکه مدتش محدود هست و باید دوباره در انتظار تکرار بعدی باشه. یک لذتی است که ختم میشه به انتظار تکرارش. خیلی متشکرم آقای مکارمی. لطف کنید یک جزئیاتی راجع به این کار گروهی ترجمه که در واقع برای این کتاب استفاده کردید برای ما بینندگان بفرمایید. در مقدمه کتاب توضیح دادید که شما و آقای حکمت نسخه اولیه کتاب رو ترجمه کردید و بعد در گروهی بحث شده. از جزئیات این مورد میخواستم برای ما بیشتر توضیح بفرمایید. بله ببینید، ما شروع کردیم به یک مسئله خیلی در کنار اینه که رئیس انجمن ما، انجمن روانپژوهان، جناب گیلاردی هستن که چون در ضمن روانپزشک روانکاو هستن، شاگرد خود مستقیم لکان بودن و انجمنی دارند به نام انجمن روانکاو و پزشکی که از انجمن‌های خیلی خوب لکانی پاریس هست، سطحش بالاست. ایشون رئیس اون انجمن هم هست. اون انجمن بود که در بار اول این صحبت‌های لکان، صاحب لکان رو میاد برمی‌داره و تبدیل به کتاب فرانسه‌اش میکنه. ما همون کتاب فرانسه رو گرفتیم و شروع کردیم به کار. من و جناب حکمت می‌نشستیم و تقریباً هم جلسه 2 ساعته ما نصف صفحه بیشتر ترجمه بکنیم. 3 پاراگراف ترجمه می‌کردیم، می‌بردیم و دوستان ما دور هم می‌نشستیم، یک سعی می‌کردیم جمله به جمله ببینیم ما درست فهمیدیم و این مسئله رو می‌خواد بگه ما بحث می‌کردیم. بعد سعی می‌کردیم که معادل فارسی که ما پیدا کردیم رو به محک بزنیم و این کار انجام بدیم. بعد یه بار کامل یک کامل خوندیم در چند جلسه و بعد هم خانم ویراستاری در ایران آمدن ویراستاری کردن که ممکن بود که کلماتی که ما انتخاب کنیم به خاطر اینکه خارج از فارسی یاد با فرهنگ اون موقع کسانی که علاقه به روانکاوی در ایران هستن نباشه که تو واژه عوض کردیم، قبول کردیم این مسئله رو. ولی این کار ما به شکلی توجه قرار گرفت که انجمنی وجود دارد در مرکز مطالعات علمی فرانسه که این انجمن به مشکلات ترجمه علوم انسانی میپردازد که حدود 20 تا پژوهشگران استادان دانشگاه در اونجا کار میکنن. از ما دعوت کردن و حدود 3 ساعت ما رفتیم اینجا و راجع به مشکلات ترجمه لکان به زبان فارسی صحبت کردیم که فیلمش گذاشتن روی کارنامه‌شون و نشون داد که به هر حال کار ما رو جدی گرفت. بسیار آقای مکارمی، دوست داشتم که راجع به پروژه های بعدی که قرار هست شما در انجمن روانپژوهان فارسی زبان برامون صحبت کنیم. همچنین راجع به این لوگوی انجمن روانپژوهان فارسی زبان هم توضیحاتی را برای ما و بینندگان این برنامه بفرمایید. پروژه های بعدی ما این هست که 3 تا از مقاله های جناب گیلاردی رو که در مورد آسیب شناسی از همگسستگی است کلینیک فکر، این 3 تا مقاله رو ترجمه کردیم. خوشبختانه چون خود ایشون هم رئیس انجمن هستن و هستن تونستیم خیلی راحت‌تر این ترجمه صورت بگیره. خب قبلا 2 سال 3 سال هم با هم کار کردیم، خیلی پیشرفت کردیم 2 زبانه و این رفته الان حدود 3-4 ماهی هست، بیشتر 6 ماهی هست در وزارت ارشاد هست و منتظر اصلاحیه بدن. معمولا وقتی کتاب رو بدیم اصلاحیه میدن و منتظر به ما بگن کجای مشکل همش فنی و تکنیکی هست و به هیچ ترتیب این مسئله نخواهد داشت و نباید می‌داشت. نمیدونم حالا چه شده، این در حال هست، امیدواریم چاپ بشه و 3 تا از مقاله های خود ژک لکان رو از کتاب نوشته‌هاش گرفتیم. ژک لکان 27 تا سمینار داره که اونها از
شفاهی گفته و شاگرداش نوشتن. 2 تا کتاب داره به نام نوشته‌ها و نوشته‌های دیگر. نوشته در زمان خودش چاپ بوده، نوشته بعد از فوتش، و ما 3 از اون مقاله ها رو انتخاب کردیم و داریم ترجمه می‌کنیم به زبان فارسی که امیدواریم که این مسئله بشه 3مین کتابمون که بتونیم ارائه کنیم به علاقه‌مندان در ایران. در مورد لوگو، من یک 20 لوگو رو با خوشنویسی فارسی تهیه کردم که دوستان این رو زندیدن. روان پژوهان زبان لاتین نوشته شده و در فارسی روان پژوهان هم نوشته شده، ولی من از اون ژ و نین استفاده کردم و یک شکلی مثل پسی در زبان یونانی گرفتم و می‌بینیم که اون نه و ر قطع کنن همدیگه رو با 3 تا نقطه بالا، و اون پسی که معمولا سایکو یا پسی سایکه از زبان یونانی میاد و تمام واژه‌هایی که حوزه روان هست در زبان لاتین به سایکه یا پسیشه خونده میشه، مثل سایکولوژی، پسیکولوژی، پسیکیاتری، یا در زبان فارسی معادلش خوشبختانه روان گذاشتیم که واژه بسیار روان و دوستی هم هست: روانشناسی، روانکاوی، روانشناسی و روان پزشکی و روانشناختی. سوال دیگه داشتم، این که به نظر شما لکان و مکتب لکان چه تأثیری میتونه بر روانکاوی ایران بذاره؟ و یک نکته دیگه این که شما کتابتون را با یک سوالی آغاز کردی، در واقع در مقدمه مترجمین، و سوال این بود که ما برای روانپژوهی و روانکاوی در ایران چه کاری را میتونیم انجام بدیم. ممنون میشم که در این مورد برای ما توضیحاتی را بفرمایید. خیلی سوال بسیاری، واقعا من منتظر بودم که به اینجا برسیم. ببینید، ما فکر کردیم که چه بکنیم برای پیشبرد روانکاوی در ایران، یعنی با کیفیت بالا. وقتی کاری بکنیم علمی با کیفیت بالا، با تجربه. بین ما اساتید دانشگاه هستن، دانشگاه تهران بازنشسته شدن البته الان، و نصف ما در خارج از ایران هستیم. یعنی یک ترکیبی است خیلی متفاوت. و این جواب داد، یعنی اینکه وقتی ما کتاب تلویزیون رو چاپ کردیم، اولا خب منتقل شد در عرض کنم که روزنامه ها راجبش صحبت کردن و کارنامه ها نوشتن و عده‌ای سوال و جواب غیری کردن. این مسئله باعث شد که این کتاب شناخته بشه. از طریق این کتاب دوستان ما رو دعوت کردن به کنفرانس ها و سمینارها، یعنی دوستان ما در سمینارهای داخل دعوت شدن و رفتن شرکت کردن. و تجربه‌ای که برای خود من پیش آمد و خیلی جالب بود این بود که 3 سال پیش با اینکه دوستان من با این کتاب آشنا شده بودن، مترجم، من تلفن دریافت کردم از رئیس یکی از مدارس معتبر روانکاوی تهران و از اون به بعد من 3 سال هست که با اسکایپ سخنرانی میکنم، درس میکنم، مصاحبه میکنم و مجموعه درس‌هایی هم که دادم فعلا در 2 کتاب آماده شده که تلاش میکنم با تصحیح و بیشتر کار کنم. میبینید که چگونه ما اصلی کردیم، سوالی که کردیم چه کار میتوان برای روانکاوی در ایران انجام داد، با همین یک تجربه حداقل راهی باز شد به این گروه روانپژوهان بتونن با دانشجویان و دانشپژوهان ایران آشنا بشن و شد همون بحثی که ما می‌خواستیم در این 4 سال قدم‌های بزرگی برداشته شد. بسیار خوب. راجع به محتوای کتاب اگر موافق باشید یکم وارد بشیم و صحبت بکنیم. در صفحه 43 کتاب عنوان میشه که در واقع از زبان آقای لاکان که جهان فانتزمی بیش نیست و کمی بدتر عنوان میشه که راجع بهبودی صحبت میشه و آقای لاکان معتقد هستن که بهبودی نوعی فانتزم هست. راجع به این موضوع برای ما صحبت بیشتری را بفرمایید. ببینید، در شناختی که لاکان به ما میده، یک ابزار شناخت آدمی
بر 3 عنصر سبک هست و این 3 عنصر رو امر واقع، امر نمادین و امر خیالی میگذاره. امر واقع یعنی اون چیزهایی رو که مستقیما از طریق بدن مثل حرارت، مثل میبینیم، نور رو میبینیم، تصویر رو میبینیم، میشنویم، لمس میکنیم، مزه میکنیم، بو رو میشنویم، اینها مستقیم از آنچه که هستیست ما میرسه. این امر واقع. ولی ما چون حیوانی هستیم که هم سخن میگیم، یعنی نماد پردازی میکنیم، انسان نماد پردازی هستیم، لذا این امر واقع رو تبدیلشون میکنیم به نماد. مثال من وقت گرمم هست دیگه یا واژه گرم رو به کار میبرم یا میگم 30 درجه سانتیگراد هست، همه اینها نماد پردازی شد و شما متوجه میشید من چی میگم. پس یک نمادی است که من شما یک ارتباطی برقرار می‌کنید. در واقع انسان سخنگوی هستم که خواهشمند هستم. خواهش من از طریق نماد پردازی میگذره. وقتی به شما خواهشی رو میخوام یعنی یک آب من بدید، این رو از طریق نماد شما میگه. حتی ممکنه با دستم بودم نماد هست. پس انسان با امر واقع و نماد و امر خیالی، یعنی من با این نمادها در ذهن خودم حالا میتونم خیال بپردازم، میتونم خواب ببینم، میتونم فانتزم انجام بدم. مثلا وقتی بچه دی بهش شیر میرسه با فانتزم میگه شیر خواهد آمد. تصویر همین تصویر شیر رو که در ذهنش بیاره با خیال همون باعث میشه که بتونه تحمل بکنه. گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم، گفتا که کبرو از تو از راه دیگر آید. حافظ من نمیذارم خیال تو بیاد توی ذهنم، جلوشو میگیرم، خیلی اذیت شدم از این خیال تو. و پاسخ میده طرف به حافظ که اون شب میاد تو خوابه تو نمیتونی جلوش بگیری، یعنی تو درست هم هست ما میتونیم تسلطی برای اینکه چه خوابی بریم. نه به هر حال از این 3 طریق هست که این 3 تا به هم وابستن. یعنی اگر کسی امر واقع نداشته باشه میتونه امر نمادین رو درست بکنه، نمادین نداشته باشه میتونه امر خیالی رو. و این 3 تا بهشون میگیم سگانه یگانه هستن. یکیشو بردارید دو تا دیگه‌اش وارد میشه. حالا با این تحلیل، با این شروع به اینجا میرسیم که من جهان خارج رو حتی بدنم رو از طریق این 3 تا امر میدارم در داخل و برای خودم یک جهان میسازم و این جهان رو حقیقتی است که از واقعیت بیرون ساختم. از یه واقعیتی در بیرون وجود دارد، من یه حقیقتی رو میسازم و چون حقیقت مطلقی وجود ندارد، در حوزه روانکاوی هستیم نه مثلا در حوزه روانکاوی حقیقت مطلقی وجود ندارد و چون حقیقت مطلقی وجود ندارد، من جهان خارج رو، واقعیت جهان خارج رو بر اساس نوعی که خودم نماد پردازی کردم یا فرهنگم نماد پردازی کرده یا خانوادم نماد پردازی کردم، بر اساس این نوع میبینم و زندگی میکنم و میشنوم. پس من واقعیت رو از طریق کانال خودم با حقیقت میکنم و به بیرون میگذارم و چون حقیقت مطلقی وجود ندارد به هیچ ترتیب هیچ کدام از ما میدانیم که آنچه که ما به عنوان حقیقت از جهان خارج برداشت میکنیم واقعا حقیقتی است. لذا فانتزمی بیش نیست. یعنی اگر مشخص بود، مسلم بود، آینه‌ای بود که به ما میگفت این واقعیت جهان خارجی تو این است و جز این نیست، من میتونستم با اون خودم رو مقایسه بکنم، بگم نه من در واقعیتم. نیست، همچین امکانی وجود نداره. همه ما یک مقدار حواس داریم، یک مقدار فرکانس نور به چشمان ما وارد میشه، گوشمون بین یک فرکانس 10 هرتز تا مثلا 15 کیلو هرتز رو میشنوه. به هر حال اگر با حس شیشمی قرار هست واقعیت دیگری در بیرون رو بفهمیم، وجود نداره که بتونیم اون رو بفهمیم. پس اگر قرار بر این بود که ما حسی رو دیگری داشتیم که حالا نداریم، میتونستیم واقعیت جهان خارج رو جور دیگری بفهمیم. پس ما در واقع در یک هر حال در یک فانتزمی زندگی می‌کنیم. این از نظر مسئله حضور ما در جهان. بعد مسئله درمان رو که مطرح می‌کنیم به بحث دیگری است، اون که بهبودی، یعنی که من بهبود بیابم
بحث فانتزی میکنه. اینی که روانکاوی، بحث روانکاوی است اینجا. روانکاوی نجات دهنده است نه درمان. در روانکاوی شخص، هر کسی، هر انسان خواهشمند سخنگوی آنچه که انجام میده اینه که با هویت واقعیش، با ناخودآگاهش آشنا میشه. ناخودآگاه که عوض نمیشه، که از شکل تموم شده رفته یه ساختار داره، این ساختار شکل گرفته، ولی با آشنا شدن با شنیدن و فهمیدنش من میتونم به یک هماهنگی برسم با ناخودآگاه. وقتی به این هماهنگی رسیدم درمان نشدم، برای اینکه من وقتی هماهنگ نیستم با ناخودآگاه هم بی‌پا نیستم، که من ناخودآگاه رو نمیشناسم، اون میگه چپ برو من راست میگم و با هم دعوامون میشه، ما با هم اختلاف داریم، زندگی من راحت نیست، خوش نیستم. وقتی ناخودآگاه صداش شنیدم، هویتم رو شنیدم، لذت ناخودآگاه رو فهمیدم، باهاش همراه میشم. وقتی همراه شدم نجات پیدا میکنم. پس بحث بهبودی در روانکاوی یک فانتزمه، کسی به اونجا نمیخواد برسه، فقط میخوایم همراهی کنیم. بسیار خوب. آقای مکارمی، در خود کتاب هم راجع به ناخودآگاه صحبت شده و عنوان میشه که ناخودآگاه دانشی است که نه فکر میکند و نه قضاوت میکند. راجع به چگونگی عمل کرده این ناخودآگاه توضیحاتی رو برای ما بفرمایید. مختصرا بگم که در واقع من یک 10 تا درس 2 ساعته میگم برای علاقمندان، روانپزشکان و روانکاوان و روانشناسان در ایران با اسکایپ تا یواش یواش 10 تا درس 2 ساعته مقدمه‌ای وارد مسئله ساختار ناخودآگاه بشم. ولی سعی میکنم، تلاش میکنم که این بحث بکنم به طور بیشتر مثالی مطرح بکنم باهاتون. ببینید یه فرض بکنیم که ما هر کدوم از ما یک سیستم داده پردازی داریم، نظام داده پردازی داریم. نظام داده پردازی یعنی چی؟ یعنی که من شما بپرسم که خیابان‌ها شهر شما رو نام ببرید، شهرتون رو شما میتونید نام ببرید، دوسجار اسم خیابان‌ها رو میگید. پس در نظام شناختی شما خیابان یک جای مشخصی، یک شرایط مشخصی داره و اسامیش میتونید نام ببرید. پس یک نظام داده. ولی وقتی که کودکی به دنیا میاد تا 5-6-7 سالگیش هنوز نظام داده پردازیش نمیتونه بر اساس مدلول‌ها باشه. یعنی نام خیابان مدلول، یعنی باید الان تعریف خیابان رو بدونید که بتونید بفهمید اینجا خیابان، اینجا کوچه است، اینجا میدان. چون این وجود نداره، نظام داده پردازی اولیه‌ای که یک کودک میسازه برای خودش، این نظام بر اساس داده، یعنی تصویر صوتی یا تصویری که با دیدن میشه. این نظام داده پردازی رو بهش میگیم ناخودآگاه. نه اینکه نداند، ناخودآگاه. ناخودآگاه یعنی اینکه همونجوری باز اشاره میکنیم، ناخودآگاه یعنی من به آن آگاهی ندارم. یه قسمتی از من هست، یه سافتوری در من هست، یه قسمت نظام داده پردازی در من هست که من به آن اطلاع ندارم و اونی که هویت اصلی منو ساخته، اونی که مبانی اصلی عشق و محبت منو ساخته، اونی که هویت جنسی منو ساخته. اون قسمتی که حتی مدلول‌ها کاری نداره، تربیت خوب و بد هنوز نرسیده. این نظام داده پردازی نه جنسیت میشناسه نه زمان میشناسه. برای که فرق کنید، شما یک دفتر تلفنی که دارید، در دفتر تلفنتون که نظام داده پردازی است، نظام داده پردازی نه زمان میشناسه این دفتر شما، نه جنسیت میشناسه. شما درش سری اطلاعات وارد میکنید، مثلا تلفن‌های افراد رو بر اساس نام کوچک وارد میکنید. من ممکنه بر اساس نام بزرگ وارد کنم، یکی ممکنه بر اساس دوستی همکار وارد کنه. پس هر کدوم از ما یک سیستم داده پردازی اولی بر اساس دال‌ها، تصویرهای صوتی، نشانه‌ها ایجاد میکنیم، به اون میگیم اون نظام داده پردازی رو میگیم ناخودآگاه، یعنی ما بهش اطلاع و آگاهی نداریم. بعد آگاهی پیدا میکنیم اگر کار روانکاوی رو انجام بدیم، دقیقاً به ناخودآگاه خودمون اگر نظریه روانکاوی رو بخونیم و آشنا بشیم، به ساختارش دسترسی پیدا میکنیم. ولی باز هنوز هم چگونگی کارکرد ناخودآگاه خودمون رو به شخصه نمیتونیم بشناسیم.
مثل اینه که شما میتونید کارکرد یک کامپیوتری رو یک خوب بفهمید، ولی نمیتونید بدونید که در فیشیه های فایل های وردش چی نوشته شده. باید یکی رو بخونید، مال خودتون رو بخونید. این بهش میگیم روانکاوی. وقتی است که انسان به تداعی آزاد دست پیدا میکنه، خوابها و فانتزمهاش رو میگه، در 1 سال 2 سال 10 سال روی دیوان روی تخت با روانکاو با هم سعی میکنیم که بفهمیم اون توش خبره، تویی که ناخودآگاهست، نه تویی که سیستم داده پردازی معمولی است. اون که من فکر میکنم میدونم، اون که من فکر میکنم از قبل آشنام و بلدم، اون ناخودآگاه نیست. اون طبیعت منه، دانش منه، اطلاع منه، حرفه منه، حضور منه، یه حافایی که زدم بر چهرم یکی پس از دیگری که خودم رو میتونم نشون بدم. و ناخودآگاه همونطور که فروید میگه تنها راه دسترسی بهش یا از طریق خواب یا از طریق شعر، ولی این دوتا ارادی نیستن، نشون میان از زبان ناخودآگاه. آقای مکارمی، اگر کسی اقدام بکنه که از طریق یک روانکاو به شناخت ناخودآگاه خودش دست پیدا کنه، آیا خطر یا احتمالی هست بر اینکه این شخص دچار بیماری روحی و روانی بشه به جای اینکه به شناخت ناخودآگاه خودش دست پیدا کنه یا خیر؟ مطلبی که مطرح می‌فرمایید دو قسمت داره. یکی این که اگر وجود نداره، این که ما هممون با زبان وقتی فکر میکنیم از واژه‌ها استفاده میکنیم، با نماد پردازی میکنیم. بعضی وقتا میتونیم بلند فکر کنیم، بعضی میتونیم تو اتاق باشیم از که فکر میکنیم بلند بگیم. ها باعث نمیشه که بتونم دسترسی پیدا بکنم به نظام داده پردازی ناخودآگاه خودم. یک شرایطی داره این دسترسی، این که یک فرد عملی نیست براش، حالا بحثش خیلی طولانی مفصلش برای عملی نیست. این عملی نیست، یعنی حتی مثل جراحی نیست که بگیم یه نفر میتونه خودش خودشو جراحی کنه. این عملی نیست و همین دلیل هیچ خطری نداره برای اینکه امکانش نیست. همیشه باید گوش دیگری باشه که این گوش دیگر به دالهای ما حساس بشه و ما رو به تدریج متوجه کارکرد دالها بکنه. من خودم به تنهایی اگه قرار بود متوجه کارکرد دالها بشم که در دال چه می‌بودم، گرفتارش می‌شد و میشد دیگه ناخودآگاه اسمش بود آگاه. پس یک نظامی وجود داره، این نظام دالها ناخودآگاه بهش آگاهی ندارم. اونه که به من در واقع خواهش درونی و اصلی من رو تحمیل میکنه، اونه که به من در واقع هویت جنسی من رو تحمیل میکنه و اونه که من رو هدایت میکنه به تدریج به سمت، اگر من شکل‌گیری این ناخودآگاهم به دلیل مسائل ژنتیک که با خودم آوردم، به دلیل مسائلی که در 7 سال اول من گفت، در من به سمت نوعی روان پریشی دارم میرم، این روان پریشی که رابطش با واقعیت قطع هذیان میگه توهم داره و روان پریچ هست، خودش رو نمیتونه تشخیص بده که داره هذیان میگه. این هذیانش باید یک نفر حداقل یک نفر دیگه با مبانی مستقلی که درش روان پریشی نیست بشنوه و به تدریج این فرد رو اگه بتونه متوجه. با توصیفاتی که در واقع شما کردید شاید بینندگانی باشن یا شنوندگانی که در واقع از شناخت ناخودآگاه خودشون ترس داشته باشن. در این صورت چه کار باید کرد؟ بله. ببینید، یا ما یک درجه اول میپذیریم که انسان با ناخودآگاهی است، نظام داده پردازی درونی اولیه زیاد فرض میکنیم که میپذیریم. مرحله دوم، این نظام داده پردازی هست، وجود داره و مبنای اولیه روان من رو میذاره. 2 3 اگر من علاقمندم بفهمم کیم و چه کارم، چه اشکالی داره که به جای اینکه این رو بگذارم کارش انجام بده و من مرتب به سمتی ببره که شاید من دوست نداشته باشم، و من به سمتی ببرم که مورد علاقه و نیاز و
خواهش اون ناخودآگاه نباشه. چه اشکالی داره که من بیام بشناسم و حداقل با هم صلح کنیم؟ مثال، اگر فردی وجود داره هویت جنسی ناخودآگاه و اولیه‌اش این هویت جنسی باشه که به جنس مخالفش علاقمند نباشه و به جنس موافقش علاقمند باشه. ما حدوداً می‌بینیم در دنیا از هر 10 نفر 1 نفر خارج از نظام رابطه جنسی مخالف هست. یعنی 10% از مردم جهان خارج از نظام کلی یک مرد زن مرد هستند به هر دلیل و به هر شکل، وارد بحثش نمیشه. این 10% در ناخودآگاهشون اتفاقی افتاد. اگر من نخوام این رو بشناسم، همیشه به دلیل فرهنگم میخوام بگم که من هم جنس ها هستم، همیشه به یک سمت دارم میرم، نخیر من نیستم. در درونم، در حرکاتم، در رفتارم، در انتخابم، در زندگیم مرتب ناخودآگاه منو به اون طرف کش میده. ما در واقع در یک بحران زندگی میکنیم به اون شکل در اون وقت و این بحران تنها راهش اینه که بشناسیم. وقتی شناختیم میتونیم بگیم نخیر من از نظر اخلاقی، از نظر معنوی، از نظر مذهبی نمیخوام همچنین بزنم، ولی میدونم که هستم که از نظر ناخودآگاه چه اشکالی داره. یعنی جز کمک نمیتونه بکنه. مثال بهتر براتون بزنم، روشن‌تر بزنم و اون اینه که میگیم که در اندیشه های قبل از اسلام زرتشت شعار اصلی بوده که پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک رو شما وقتی نگاه میکنید هیچ تعریفی هم براش نمیکنید. بیاید این تعریف رو بذارید اون وسط، بگید پندار من، گفتار من و کردار من میرن سمت نیکی، یعنی هماهنگ میشن، یعنی یکی میشن. من نمیدونم به یک موضوعی فکر کنم، یک موضوع دیگر رو بگم، یک کار سوم انجام بدم، اینطور نیست. پس بنابراین هماهنگ میشم با خودم، یک انسان هماهنگی هستم که هم با خودم به صلح میرسم، هم این صلحی که من رسیدم با دیگران تقسیم میکنم، دور بر خودم هم حالتی از صلح ایجاد میکنم. مثال روشن‌تر، اگر من به هر دلیل احتیاج دارم سیگار بکشم، سیگار میدونید داروست، حالا اسمشو نمی‌خوایم بیاریم نیاریم، ولی داروست، راحت باشیم. در بیمارستان‌های روانی اولین توصیه که ما می‌کنیم میگیم سیگار بکشی داروست بکشید. سیگار یک داروست. من سیگار رو به عنوان دارو میخوام بکشم، برای که نیاز امروزم، نیاز امسالم، نیاز 10 سالم کشیدن سیگار، راحتم سیگار کشیدن، زندگیم خوشه با این سیگار کشیدن، ولی بدونم داروست بکشم چه اشکالی داره؟ چرا خودم اذیت کنم و دیگران رو؟ چرا بازی بار بزرگتر گوش خودم بذارم که من دارم دارو استفاده میکنم، خودم رو هم فشار بیارم به خودم، ضربه بزنم، شلاق بزنم به خودم هر سیگاری که میکشم که باز این دارو بره و من رو بیشتر اذیت کنه و شلاق به خودم میزنم چرا سیگار میکشم. پس اگر بنشینم به خودم بگم این دارو مناسب منه، الان میخوام بکشم، خوبم هست و داروی من هست. ببین ناخودآگاه همینطوره، ناخودآگاه هر شکلی که هست بر اثر ژن من، بر اثر تربیت خانوادگی اون سال اول من، حوادثی که افتاده، به هر حال من این ساختار رو دارم، نمیشه که نفیش کرد. بشناسمش باید راحت‌تر نشناسم. بسیار خوب. لکن در این کتاب راجع به عاطفه و تن هم صحبت میکنه و سوالاتی را مطرح میکنه. به تن شما در گفته هاتون چند باری اشاره کردید. میخواستم ببینم که آیا عاطفه هم با تن انسان رابطه ای داره یا خیر، یا جهش آدرنالین را در واقع کار بدن باید دونست؟ باید بذاریم در همون مجموعه بحث ها چرا این بحث رو مطرح می‌کنیم. دعوای اصلی سر اینه که ما انسان چگونه می‌بینیم، یعنی به چند قسمت تقسیمش می‌کنیم. مثل در مثلا بیولوژی من رو میگم من یک سیستم استخوان بندی دارم، یک سیستم انتقال خون دارم، یک سیستم عصبی دارم، یک سیستم گوارشی دارم، اینجوری می‌کنم. در مسئله در حال در روان
کارکرد روان که ما نگاه بکنیم، انسان رو به دو دسته از یونان قدیم این کار انجام دادن، به دو دسته تقسیم میکنن، میگن سیکوسوماتیک، سایکوسوماتیک، یعنی قسمت فرمانده روان و قسمت بدن. این تقسیم بندی شده. این تقسیم بندی در ایران قبل از اسلام هم ما تقسیم بندی تن، بدن، جان، یعنی که به ما عنصر زندگی رو میده، بعد هم روان. در مذاهب مثلا اسلام مسئله بدن هست و روح. خب روح هم وقتی سوال میشه قرآن پاسخ میده به پیامبر، میگه که قل روح من امر رب، به رب مربوطه، به تو مربوط نیست، سوال نکن. ولی به هر حال لکان اینجا بحثی که داره میکنه میگه که اون روان ما که عاطفه در این روان ما در فرهنگ فارسی میدونید که خوشبختانه ما یک جایی داریم به نام دل مجازی به 166 لغت این دل مربوطه، مثل دلبر، دلیل، بوزدل و غیره. این مرکز در واقع احساس عاطفه ماست. خب در زبان فارسی یه جوری نگاش بکنیم آدم احساس میکنه شاید ناخودآگاه هم یه جایی همون مثل دل هست، دل مجازی ما هست، نه اون قلب، دل مجازی که جا هم نداره. به هر حال عاطفه بالاخره در این از این روان شکل میگیره. وقتی که من عاشق میشم، معشوق که میبینم، دلم، قلب من سریعتر میزنه، یا وقتی میترسم قلبم سریعتر میزنه. سوالی که اینجا داره لکان میکنه میگه که اگر بحث روح میکنی، خب چرا تن من در مسائل عاطفی دخالت میکنه؟ چرا کیمی بدن من عوض میشه؟ چرا تعداد ضربان قلب من عوض میشه؟ پس بنابراین لکان و کل روانکاوی احتمال زیاد روان پزشکی که در حوزه کار ما روح نمیشناسیم. ما با همین روان که از دو قسمت خود روان و ناخودآگاه داره، دو تا نظام داده پردازی و بدن تشکیل شده، چیز دیگری نیست. همه عواطف ما، حرکات ما، لذت‌های ما، دوست داشتن‌های ما، تنفر ما از همه روان و تن هست، جای دیگه نیست. نه ممنون میشم که توضیحاتی را درباره طراحی جلد کتاب و ارتباط در واقع طرح جلد کتاب با محتوای کتاب برای ما و بینندگان برنامه بفرمایید. بله، این طرح روی جلد کتاب رو آقای حسن کریمزاده کرده. افتخار آشنایی باشون رو من مستقیما ندارم، ولی وقتی که برای ما ناشر محترم فرستاد این رو، ما خیلی خوشمون آمد. برای اینکه ببینید این قدیمات برنامه‌های تلویزیون مثلا چند ساعت بود و یه مدت رو تلویزیون ها برنامه نداشتن، برای اینکه بگن که اینجا کانال درسته، نظر فرکانسی خوب جایی آمدیم، ولی اقلا برنامه نداریم، یه همچون تصویر رو روی تلویزیون داشتن و این یعنی که برنامه هست ولی خواهد آمد، الان برنامه نداریم. و ما خیلی لذت بردیم از این فکری که طراح محترم، گرافیست محترم برای کتاب ما کرده. برای اینکه مثل این میمونه که این تلویزیون ژک لکان در واقع یک برنامه هست که نیست، یعنی یک حرفیست پشت حرف، همون تعبیر ناخودآگاهه. ناخودآگاه ما بهش آگاهی نداریم به یه شکلی، یه جورایی خود ناخودآگاه رو داره تصویر میکنه. بسیار خوب. راجع به نحوه دسترسی این کتاب و خرید اون برای همزبانان و هموطنان ما در خارج و در داخل کشور هم توضیحاتی را بفرمایید. حدود 50 دقیقه از وقت برنامه ما گذشته و 10 دقیقه وقت داریم تا برنامه رو با شما به انتها ببریم. من فکر کنم اگر بتونید اون آدرس رو محبت کنید نشون بدید. من خودم معمولا وقتی میزنم گوگل اسم کتاب رو بزنید، ولی همین این یکی از کتاب آگاه، یکی از تارنامه‌هایی هست که میشه اینجا خرید، ولی تارنامه‌های دیگه هم هستند.
کتاب فروشی های دیگه هم تارنما دارن، یکی فقط نیست، ولی از اینجا میشه خرید خیلی راحت در خارج و در داخل و در خارج هم. خوشبختانه من میبینم که دوستان کتاب میخرن از داخل گروه هم میپردازن و کتاب هم براشون میاد، یعنی خیلی راحت از طریق اینترنت دوستان میتونن این کتاب رو تهیه بکنن. ممنونم آقای مکارمی از توضیحاتی که برای بینندگان ما دادید. کم کم به اواخر برنامه نزدیک میشیم. تنها یک سوال دوست داشتم که در انتهای برنامه از شما بپرسم، این که لاکان راجع به زنان هم صحبت میکنه و عنوان میکنه که زن وجود ندارد، لفم نگزیست، و این جمله در واقع به فرانسه نوشته شده، اصل فرانسه‌ش هم هست و یک خط تیره‌ای در بین فعل قرار داده شده. در جای کتاب دیده میشه که لاکان به نوعی در واقع لفاظی میکنه و واژگان را به سلیقه خودش تغییراتی توش میده. راجب این موضوع که کمی هم نقد برانگیز هست راجب اندیشه لاکان و عده زیادی اون رو در همین حوزه زبانش که یک مقداری غیر قابل فهم یا دشوار هست برای فهمیدن برای ما بفهمیم. بله، البته دو کار میتونیم بکنیم. ما با هر پدیده‌ای، با هر دانشی، با هر شناختی، با هر فلسفه‌ای دو کار میتونیم بکنیم. یا از راه انتقاد وارد بشیم یا از راه فهم اول و انتقاد دو. یعنی یا اول انتقاد میکنیم، یعنی اینکه من فکر میکنم، تصور میکنم آنچه که من میدانم درست است، پس شروع میکنم هر جمله‌ای از لاکان یا از فروید یا از گوت فرق نمیکنه یا از حافظ، از کسی دیگری، هر جمله‌ای که میخونم خب میبینم که با دستگاه اندیشه من سازگار نیست، انتقاد میکنم. این یه راست. راه دوم اینه که بگم که من هیچ نمیدونم، سعی میکنم که اندیشه دیگری رو یاد بگیرم، ببینم آیا نظامش هماهنگ هست یا نه، آیا میتونم اون چیزی بگیرم یه جایی یا نه. من به نظرم میاد که تجربه خود شخصی رو میگم، من تقریبا 20 سال لاکان کار کردم، چه کار گروهی، کار جمعی، کار فردی و کار درمانی، کار بالی، و تلاش هم در این هست که آنچه را که یاد گرفتم منتقل کنم. ولی همیشه از اینجا شروع میکنم که اگر میخواهید یک جمله لاکان رو بگیرید، از مجموعه جمله‌هاش بیارید بیرون، به طور مجرد نگاه بکنید، قابل فهم نیست. درست هم هست قابل فهم، یعنی برای اینکه اون با عناصر خودش معرفی میکنه، میگه به زبان فرانسه اژان، همون آژانی که خودمون در فارسی میگیم آمده، یعنی عامل. اژان این عامل ها رو تعریف میکنه، بعد روابط این عوامل رو با هم میگه و بعد استدلال میکنه، بعد نمونه‌های بالینی میاد، بعد اونها رو فرموله میکنه. فرمول ها رو چه به شکل ریاضی چه به شکل توپولوژی اینها رو مطرح میکنه و در بعد از 27 سمینار یک ساله، 27 کتاب 500-600 صفحه، بعد از 2 کتاب هر کدوم 700-800 صفحه‌ای و این همه آموزش، یک اندیشه پخته جمع جور نه 100% درست، که گفتم باید بازم کاملش کنن، بازم نظر کنن، این رو ارائه میکنه و واقعا خیلی مشکله. ولی سعی میکنم بگم زن وجود نداره یعنی چی. زن معنی در وقتی فرانسه شما میخونیم یعنی مفهوم زن، نه یعنی یک زن وجود نداره، یک زن، 10 زن، زنان مثل جمعیت دنیا هستن، ولی تصوری به نام مفهوم زن وجود نداره. این وجود ندارن هم همونجوری که شما میگید زبان فرانسه اکزیست، یعنی خود واژه وجود داشتن، وجود داشتن منظور این که باید در جهان خارج وجود داشتن از وجود داشته باشه. بحثی که لاکان میکنه اینه که ناخودآگاه ما بر اساس دارها وجود آمده، نه مدلول‌ها. مردها با داشتن شروع میکنه شکل‌گیری ناخودآگاه، زنها با نداشتن. حتی
وقتی ما به تصاویر مقاطع قبل از تاریخ مراجعه میکنیم، من یک رو پیدا کردم یکی از نقاش‌های قبل از تاریخ، میبینیم که بدن زن که میکشه به تناسلی زن که میرسه یک دایره رو بیرون میکشه، برای وقتی مرد رو میکشه دقیقا حالت تناسلی مرد رو میکشن، ولی به زن که میرسن نمیدونن چیکار بکنن. به عبارت دیگر وقتی نهاد ناخودآگاه مرد بر اساس داشتن و زن بر اساس نداشتن هست، این اکسیست، یعنی این مفهومی به نام زن بر نداشتن شکل میگیره ناخودآگاهش، نه بر داشتن. این اکزیست و وجود ندارم، این نداشتنه. اولا وقتی زن رو داره میگه، همه تعریف در حوزه ناخودآگاهه، در کار روانکاوی است، در زمین اجتماعی که صحبت نمی‌کنه، که جامعه شناس که نیست، که انسان شناس که نیست، که در زمین فلسفه که نمیخواد صحبت کنه، در یه حوزه مشخص روانکاوی داره بحث میکنه. در حوزه مشخص روانکاوی یه مثال دیگه بزنم. ما به نام فلوس، یک واژه به نام فلوس، بعضی از زن‌ها ترجمهش کردن، درست نیست. فلوس در واقع یعنی اختلاف حالت زن و مرد. چرا؟ برای اینکه زن و مرد هر دو نماد پردازی میکنیم، ولی بیگانه ترین نزدیک هستیم و هم نزدیکیم برای که میتونیم نماد با هم ارتباط پیدا بکنیم، ولی چون یکی از داشتن شروع کرده یکی از نداشتن، هیچگاه نمیتونیم کاملا همدیگر رو بفهمیم، امکان فهم کامل وجود نداره. این مسئله اساسی در داخل روانکاوی است و این رو نمیشه برداشت اون برد در فلسفه، برد در حتی روانپزشکی یا روانشناسی و اون وقت بهش انتقاد کرد. بیایم در داخل خود همین مجموعه دانش و شناختی به نام روانکاوی بادی لکن صحبت کنیم. بسیار خوب آقای مکارمی، کم کم به اواخر برنامه نزدیک میشیم. یک سوال خیلی کوتاهی داشتم. با توجه به سخت خوان بودن آثار لکان و در واقع کنایه های مبهم، بازی های زبانی که استفاده میکنه، جناس های قامزی که استفاده میکنه، کار ترجمه این کتاب بسیار دشوار بوده. متن فرانسه رو اگر بینندگان ما و خوانندگان آتی این کتاب هم بخونن، متن فرانسه هم بسیار دشوار هست، حتی واژگان و جملاتی هست که غیر قابل فهم هست. میخواستم بدونم که ژاک لاکان که در واقع هم از فروید متأثر هست، هم از فردیناند دو سوسور زبانشناس متأثر هست و هم از روش دیالکتیک که هگل داره استفاده میکنه و در مجموعه اینها میشه لاکان و شما سالهای بسیار زیادی را در حوزه لاکان گذراندید. نقد شما به آقای ژاک لاکان و فلسفه ایشون چی هست؟ ببینید، من به نظرم میاد که سعی کردم بشناسم لاکان و وقتی که سعی کردم بدونم که هیچ راه دیگری پیدا نکرده غیر یک زبان شفاهی بکنه، یعنی از نوشته پرهیز میکنه و سعی میکنه که شفاهی برسونه، برای اینکه میگه من با شفاهی رسوندم نیست که نمیتونم بعد دوباره خط بزنم، چیزی رو که نوشتم میتونم خط بزنم، وقتی گفتم. پس من در واقع دانشی درون خودم رو ما منتقل میکنم و این رو هم میشه ادامه داده. میشه گفت لکان آموزشش از طریق شفاهی است و اینکه بخوره به اونجایی که باید بخوره. این از این است. من معتقدم که لکان، آموختن لکان برای هر کدوم از کسانی که در حرفه‌ای هستند که به شکلی با روان سر کار داره میتونه بهشون کمک بکنه. یعنی به یک روانپزشک، به یک روانشناس بالینی، به یک روان درمان میتونه کمک بکنه. حالا اگر نمیخوام از مجموعه دانشش به یک روانکاوی لکنی استفاده کنم، اما دانستن نگاه لکان به حضور ناخودآگاه کمک اساسی میکنه، یک ابزار محکمی به دست میده برای اینکه تمام دانش‌های دیگر یک روانشناس بالینی که مجموعه دانش‌های تخصصی داره، این اگر ساختار ناخودآگاه رو هم مثل لکان میگه، میتونه از این ساختار استفاده کنه و دانش‌های روانشناسی یا روانپزشکی خودشو بهتر به کار ببره.
و حالا اینجا من میتونم یه پیشنهاد بکنم، اگر دوستان علاقمند باشن خیلی راحت میشه امروزه اسکایپ ایمو کلاس های گذاشت، کلاس های درسی گذاشت و من بسیار مشاهده، همینطور که با دانشجویان عزیزم که روانپزشک و روانکاو بالینی هستند امروز ما جلسات درس میذاریم با دوستان میگم 4 تا 5 تا جمع بشید اگه علاقمندید. 3 دفعه من این کار کردم تا حالا موفق هم بوده. مثلا دانشجویان عزیزی در استرالیا گرفتم، در مالزی گرفتم، در آمریکا 10 نفری میتونیم 7 جلسه بذاریم، یه مقدمات رو شروع کنیم بعد جلو بریم. باید این مانعی بیسته، همینجور که شما میگی زبان مغلق و مشکلات زبان فرانسه رو روانکاوی خودش هم پیچیده است، لکان پیچیده ترش کرده، نباید مانع رفتن به سوی لکان میشه. بیایید با هم میریم. بسیار ممنون و سپاسگزارم آقای مکارمی از حضور شما در این برنامه. ممنون که دعوت من را قبول کردید و در این برنامه شرکت کردید. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کار بودن تا ما تونستیم این قسمت برنامه را تولید بکنیم. علاوه بر سخت بودن و دشوار بودن کتاب، مشکلات فنی خیلی زیادی هم پیش اومد. از شما سپاسگزارم که 300 نشون دادید در انبوه مشکلات فنی، اینترنتی و سایر مشکلاتی که پیش اومد تا ما این گفتگو رو با شما انجام بدیم. گفتگو رو با شما به پایان میبرم. آقای مکارمی سپاسگزارم از اینکه وقتتون رو در اختیار افکار عمومی قرار دادید تا راجع به این کتاب صحبت کنید و انگیزه‌ای پیدا بکنن بینندگان و مخاطبان این برنامه تا این کتاب رو بخونن. این کتاب هم بفرمایید اگر سخنی دارید به عنوان سخن پایان بفرمایید تا برنامه رو به انتها ببرید. بله، یه توضیح مختصر دارم ضمن خداحافظی و تشکر از شما واقعا به تلویزیون میهن، اینه که شما هر وقت خواستید به من تماس بگیرید مکارمی.com پاسخ میدید. شما یک کارنامه‌ای هست خیلی راحت استفاده می‌کنید، یا اگه دوست ندارید خود حسن مکارمی رو توی گوگل بذارید تمام فیسبوک حسن مکارمی فیسبوک هست، مکارمی با لاتین .com و تماس بگیرید. خوشحال میشم. روزی چندین میاد و سوال و پرسش من تمام وقت رو انرژی به خدمت هستم. ممنونم آقای مکارمی. گفتگومون رو با آقای مکارمی به پایان بریم و کتاب تلویزیون ژاک لاکان رو هم در حافظه تاریخی برنامه‌مون ثبت کردیم و برای معرفی به حافظه جمعی عموم مردم ایران به این برنامه آوردیم. امیدواریم که این برنامه کمک بکنه به متخصصان این رشته به طور اخص و به افکار عمومی به طور کلی و عمومی در شناخت حوزه روانکاوی و آگاهی اندکی حتی در مورد ناخودآگاه خودشون و جستجو و در واقع مطالعه راجع به ناخودآگاه خودشون و شناخت خودشون برنامه را به پایان میبریم. امیدوارم که این برنامه هم مورد توجه شما قرار گرفته باشه. تا دوشنبه دیگه و گفتگوی دیگه با یکی از اهالی قلم و اندیشه با آرزوی شادی و آگاهی برای همه شما مخاطبان این برنامه بدرود و پاینده باشید. خدا نگهدار.